شرایط اعتکاف. یکی از شرایط اعتکاف همی است که نیت بکنید اعتکاف که میشینید جوانا، چرا هر عمل به نیت ارتباط داره. انما الاعمال بالنیات است. یعنی عملتان، ارادهتان، انگیزهتان از اعتکاف شیشتن چی است؟ باید خوشنودی الله عزوجل باشد و این باشه که خدا گناهای ما را ببخشد. این بسیار مهم است. رکن اعتکاف همی است. دوم در مسجد باشد. خارج از مسجد اعتکاف نمیشه. در قرآن کریم که میآید یعنی ولا تباشروهن و انتم عاکفون فی المساجد. اونجا از اونجا علما ثابت کردن که اعتکاف در خارج مسجد نیست، در مسجد است. و شرط دیگری اعتکافی است که روزه می باشد. یعنی بدون روزه که اعتکاف نمیشه دیگر. در مذهب احناف روزه شرطی اعتکاف است. شرط اعتکاف است. در مسجد باشه، نیت بکنیم و روزه داشته باشیم. و خانمایی که اعتکاف میشینند در مذهب احناف همی است که چون در مسجد نمیشن در خانه اعتکاف میشینند. در خانه یک خانه را که مخصوص برای عبادت میگردانند. شرط نمی است که باید پاک باشد. چرا؟ اگر او بیماریایی که منافی با روزه است، بیماریایی که خانما مخصوصی خانما است، او منافی با روزه است، اگر به این مرض مبتلا باشن اعتکاف نیست، روزه هم نیست. به این خاطر یک شرط برای از اونا همی است که در حال اعتکاف در ده اخیر ماه مبارک رمضان پاک باشد. طهارت، پاک بودن هم شرط است. آداب اعتکاف زیاد است. دیگه بزرگترین آدابش همی است که شما در اینجا میایین و درگاه خداوند تضرع و عاجزی میکنین. الله عزوجل تضرع و عاجزی تان قبول میکنه. به این بسیار مهم است.